تا حالا با کامیون یا تریلی سفر کردین؟ تصورتون از سفر با این ماشین‌های سنگین چطوریه؟ چقدر با داستان‌های جاده‌ای آشنایی؟ تا حالا رمان یا فیلمی در این باره دیدین؟ سریال خوشرکاب رو یادتونه؟ داستان یه راننده کامیون عاشقی که میشد جونشو گرفت اما ماشینشو نه. اتفاقات جذاب و مهیج زیادی وجود داره که میشه ازشون کتابهایی نوشت و فیلمهایی ساخت. جاده و داستانهاش اونقدر مهم بوده که حتی یه روز رو توی تقویم کشورمون به نام روز حمل و نقل ثبت کردن. میدونید چه روزیه؟ 26 آذر روز حمل و نقله. میدونید چرا؟ خب چی حدس میزنید؟ روزی که اولین جاده آسفالته افتتاح شد؟ روزی که اولین کامیون وارد مجرای حمل و نقل شد؟ یا نه هیچ کدوم؟ داستان از این قراره. سال 62 به دلیل تحریم‌ها و فشارهای جنگ بندرهای جنوبی ایران تعطیل و یا نیمه تعطیل شده بودند. از طرفی کشتی‌های زیادی به بندرهای نیمه تعطیل رسیده بودن و منتظر تخلیه بار بودن و این تأخیر در تخلیه روزانه ضرر هنگفتی رو به کشور وارد می‌کرد، چون از یک طرف بعضی کالاهای مصرفی داشتن فاسد می‌شدن و از طرفی روزانه باید به صاحبان کشتی جریمه بالایی پرداخت می‌شد. کار به جایی رسید که حدود 100 کشتی باری منتظر خالی کردن بارهاشون بودن، ولی کامیون و تریلی نبود تا بارها رو خالی کنن و به شهرها ببرن. کامیوندارها با مشکل گرونی لاستیک و قطعات یدکی روبرو بودن و همین مانع رفتنشون به بندر شد. خطر حمله دشمن به کشتی‌های منتظر تخلیه هم فضا رو ملتهب کرد. کار گره خورده بود، اما توی اون شرایط سخت یه اتفاق افتاد. امام خمینی در سخنرانی روز 26 آذر چند جمله در مورد این مسئله صحبت کردند. اگر از هر شهری 4 تا کامیون برود، مسئله حل می شود. جهاد تخلیه کالا آغاز شد و کامیوندارهای داوطلب راه افتادند. کامیونداران آذربایجان شرقی تا آخرین قطره خون خود آماده همه گونه فداکاری، همکاری و جانبازی می باشیم. از هر شهری هر چند تا کامیون میتونست جور شده بود و به سرعت به سمت بندرهای جنوب ایران حرکت میکرد. از شمالی ترین نقطه ها تا شهرهای مرکزی، شبیه یه لشکرکشی بود از کل کشور، اما این بار نه به سمت خط مقدم جبهه ها بلکه به سمت بنادر جنوبی. توی پیام راننده کامیون های بندرعباس به امام خمینی اومده بود با جان و دل آماده ایم که در هر شرایطی نسبت به تخلیه کالا و تا هر زمان سریعا اقدام کنیم، تا بدین وسیله شعار مرگ بر آمریکا را عینیت ببخشیم. همچنین ستاد هماهنگی جهاد تخلیه بار از مردم خواسته بود تا در مراسم استقبال و بدرقه رانندگان کامیون ها مثل رزمندگان جبهه ها شرکت کنند. فکر میکنید برای تخلیه اون 100 کشتی چند تریلی و کامیون نیاز بود؟ 10,000 تا؟ 20,000 تا؟ و شاید بیشتر. تصور این سیل از آدم‌ها و ماشین‌ها که فداکارانه راه افتادن توی جاده‌ها ذهن هر مورخ و هنرمندی رو برای خلق اثر فعال می‌کنه. اما از این چند هزار نفری که درگیر این ماجرا شدن کسی خبر داره؟ شما چند نفر از اونا رو می‌شناسید؟ کتاب یا گزارشی از این حرکت خوندید؟ فکر نمی کنید این حرکت و اون آدم ها جزئی از تاریخ اجتماعی ایران هست، ولی اسمشون هیچ جا نیست؟
اگر میخوای اتفاقات به این بزرگی توی تاریخ کشورمون ثبت بشه، دست به کار بشید و با هر کسی که توی اون واقعه بوده عکس و فیلم و مصاحبه بگیر. www.ganj.info